تا حالا شده وقتی میخوای یه کاری شروع بکنی یا بابت یه موضوعی قدمی برداری ناخواسته میخوری به درای بسته، اما وقتی کسی دیگر رو میبینی بابت اون موضوع قدمی برمیداره بدون هیچ دردسر و بدون هیچ مشکلی اون کار خیلی راحت انجام میده و تا میمونی با احساس سنگینی ناکافی بودن و به درد نخور بودن. اسمم از سینا، خوش اومدید به چنلم. امروز میخوایم درباره این موضوع با هم صحبت بکنیم. تا حالا به اون درای بسته گوش دادی؟ تا حالا به این فکر کردی که اون شرایطی که وقتی ناخواسته میخوری به درای بسته چه چیزی ازت میخواد؟ چه موضوعی رو حلش نکردی؟ چه چیزی رو نادیده گرفتی که الان یقتو گرفته؟ برای من به شخص همین شکلی بود. تمام این حرفا رو دارم طبق تجربه خودم میزنم. من وقتی میومدم یه کاری شروع بکنم طبق یه الگوی ناخواسته، اون کاری به بدترین شکل ممکن تموم میشد یا به وجیح‌ترین شکل ممکن ناتموم میموند. احتمالاً این جمله ها رو زیاد شنیدی که وقتی به در بسته میخوری با لگد برو تو اون در رو باز بکن یا همین چیزایی. اما تا حالا کسی رو نگفته وقتی به درای بسته میخوری ببین اون شرایط چه چیزی ازت میخواد، ببین چه چیزی رو حل نکردی، ببین چه موضوعی رو نادیدش گرفتی. تا وقتی اون در رو به زور بازش بکنی در آینده اون در به شکل خیلی قوی تر، به شکل خیلی بدتر جلو روز ظاهر میشه و همون اتفاق به شکل متفاوتی برات اتفاق میافته. پس اگه این سری به در بسته خوردی بشین، ببین، بگرد، بشنو که چه موضوعی رو حلش نکردی، درگیر چه چیزی بودی، چه چیزی رو نادیده گرفتی. همه اینا رو بشین مو به مو نگاه بکن و واقعا خیلی تاثیر داره. برای من یکی این شکلی بود. برای من خیلی چیزا اتفاق افتاده بود. بخوام یکیشو مثال بزنم، من وقتی این سری به درای بسته خودم گوش دادم، وقتی متوجه شدم اون در بسته چه چیزی ازم میخواد، به این پی بردم که سلف لاو پی بردم. من وقتی نقطه ضعفای خودم رو نادیده میگرفتم و وارد یک کاری میشدم، اون نقطه ضعفا به شکلهای متفاوتی جلو راه هم ظاهر میشدم و اون کار من به بدترین شکل ممکن تموم میشد یا اصلا شروع نشده ولش میکردم. از وقتی پذیرفتم نقطه ضعفای من چه چیزایی هستن، تو کارم کمتر به مشکل میخورم. دیگه چیزی منو از بیرون زیاد به هم نمیریزه، دیگه حرفی منو اذیت نمیکنه، دیگه چیزی از بیرون نمیتونه از درون منو به هم بریزه. مثل حرفی که پشت سرم میشنوم، مثل رفتاری که رو در رو میبینم، مثل اتفاقاتی که در طول روزمره برای من اتفاق میفته. هنوز داخل این موضوع زیاد خوب نشدم، اما وقتی شروعش کردم متوجه شدم که چه چیزایی بعد انجامش بدم که این کارو برای من درست پیش برن. سلف لاو خیلی مراحل مختلفی داره. کسی که یه مدت خیلی طولانی از خودش متنفر بوده نمیتونه یک شب خودشو دوست داشته باشه، اما به این معنی نیست که تا ابد باید از خودش متنفر باشه. نه، یه سری مراحل مختلف داره. صبوری میخواد، صبوری خیلی مهمه. دونه دونه مراحل باید پشت سر بذاره، باید با یک سری از حقایق خودش روبرو بشه، باید بپذیره اون چیزی که هست و باید بپذیره هیچ چیز بهترینی وجود نداره. من خیلی بابت این موضوع اذیت شدم تا بهش برسم. نباید خودم رو با کسی دیگه مقایسه بکنم، نباید خودم رو جایگزین کسی دیگه ای بکنم، نباید نقش و ادای کسی دیگر برای خودم بازی بکنم. تا وقتی خود واقعیت نباشی آدما خیلی سریع متوجه این داستان میشن، خیلی سریع متوجه میشن که این شخص خود واقعیش نیست، داره ادا در میاره، چه از لحاظ صحبت کردن، چه از لحاظ نگاه کردن، چه از لحاظ راه رفتن. آدما خیلی سریع متوجه میشن. شاید خودت متوجه نشی، شاید خودت بگی نه من اوکیم و قبول نکنی، اما کسی که بیرون نگاه میکنن خیلی سریع متوجه این داستان میشن. تا وقتی خود واقعی تو دوست نداشته باشی پس چه توقعی داری؟ کسی که به عنوان غریبه در آینده وارد زندگیت میشه، یا میشه پارتنرت، یا میشه رفیق صمیمیت، یا میشه همکارت و خیلی چیزای دیگه که خود واقعی تو دوست داشته باشن، این اتفاق نمیافته. تا وقتی برای خودت احترام قائل نباشی، تا وقتی برای خودت ارزش قائل نباشی، تا وقتی به خودت یه سری اجازه رو ندی، تو یه سری جمع ورود نزنی، یه سری حرفا رو نگی، یه سری کارا رو نکنی، چطوری میتونی بگی که بقیه بهت احترام بذارن؟ چطوری میخوای خود واقعی تو دوست داشته باشی؟ چجوری نمیتونی برای خودت مرزی تعیین بکنی؟ اینا یکم مراحل سلف لابه. تو باید برای خودت یه سری مرزا تعیین بکنی، تو باید به خودت یه سری چیزا رو تعیین بکنی، یه سری اجازه ها رو به دیگران ندی، یه سری کارا رو باید انجام بدی که بگی آقا این مرز منه، این قانون منه،
این حریم خصوصی منه، انقدر توش ورود نزن، انقدر درگیر مسائل شخصی من نباش. تا وقتی برای خودت قانون بذاری، تا وقتی برای خودت یه مرزی تعیین بکنی، اون موقع متوجه میشی، اون موقع آدمای نزدیکت متوجه میشن که چه تغییری واسه خودت انجام دادی. تا وقتی برای خودت قانون گذاری نکنی، تا وقتی برای خودت یه سری مرزا رو تعیین نکنی، اون موقع آدما دیگه به خودشون اجازه میدن تو خیلی از مسائل شخصی خودت قدم بذارن، پا بذارن، تو خیلی از چیزایی تو دخالت بکنن. این اجازه رو به خودشون میدن و خودشونو بالاتر از تو میبینن. یه سری از قانونگذاری‌ها، یه سری از حریم‌های شخصی بخوای بذاری و اعلام بکنی، ممکنه آقا طرف مقابلت با زبون متوجه نشه، ممکنه با آروم صحبت کردن متوجه نشه. من منظورم با خشم و ابراز خشم نیست، منظورم اینه که یه سری جدیت ها باید اتفاق بیفته، یه سری باید با یک سری آدم ها جدی برخورد بکنی، نه که سرشون داد بزنی. خیلی جدی حرفاتو جدی بیان بکنی که بگی آقا این مرز منه، من دیگه نمیخوام تو این مرز من بیشتر از این قدم بذاری. بعد خیلی جدی باشون حرف زد. چون من تو زندگیم داشتم رفیقای صمیمی داشتم که به خودشون خیلی راحت اجازه میدادن که تو عمیق‌ترین مسائل شخصی من دخالت بکنن و به طرز خیلی داغونی نظر خودشونو بگن و خودشونو بالاتر ببینن. رفیقای صمیمی من بودن البته. و وقتی که من برای خودم این مرز رو تعیین کردم و وقتی گفتم آقا دیگه تو نمیخواد این کارو بکنی، تو دیگه برای من احترام قائل نیستی، من این چیزو ازت میخوام، نم نم خودش متوجه شدن که چه خبره و نم نم اون ارتباط قطع شد. خلاصه حرفم اینه که برای خودت مرز تعیین بکن، برای خودت حریم خصوصی تعیین بکن، برای خودت احترام بذار، برای خودت ارزش قائل شو. تا وقتی یک سری چیزا رو انجام بدی به مرور، یک سری اتفاقات برات بیفته، متوجه این داستان میشی. و درای بستم همینه، سلف لاو همینه، یکی از مراحلش همینه. تا وقتی متوجه نقطه ضعفات بشی، متوجه نقطه قوتت بشی، اون موقع میتونی با دید بازتر وارد یک کاری بشی. اون موقع میدونی که من وارد این کار بشم، نقطه ضعف من تو این کار این بخشه، نقطه قوت کار من این بخشه. من میدونم وقتی اینجا فشار کار رو من زیاد بشه، این اتفاق که نقطه ضعف منه بیشتر میفته. پس من میدونم که سری بعد چه کاری انجام بدم که این نقطه ضعف من تو فشار زیاد کار نتونه منو فلج بکنه. تا وقتی خودتو بشناسی، خودتو بپذیری، خودتو دوست داشته باشی، اون موقع اعتماد به نفست به مرور بالاتر میره. و این حرفا رو دارم طبق تجربیات خودم میزنم. خیلی ممنون که ویدیو رو نگاه کردین. تا ویدیوی بعدی، فعلا.